سلام بچه‌ها، خوش اومدید به اپیزود دیگه از اسی گیمینگ شو. امیدوارم که همتون سلامت باشید و حال دلتونم خوب باشه. خیلی خوش اومدید. قبلش بهتون بگم که اگه از این ویدیو خوشتون اومد و کاربردی و براتون لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه که باعث دلگرمیه. بریم سراغ ادامه ویدیو و قبلش امیدوارم که همیشه حال دلتون خوب باشه. خب بچه‌ها، امروز اومدیم که من این مانیتوری خریدم. گفتم تو ویدیوهای قبل، تو ویدیوهای تسکو که براتون گذاشتم که کیبوردش رو بررسی کردم، گفتم که چیزایی که خریدم رو بهتون نشون بدم که حالا در استفاده طولانی مدت هم بعداً این ویدیو میذارم براتون که ازش راضی هم یا نه. امروز اومدیم مانیتور 27 اینچ MSI 275 QF و سری مگ، یعنی سری گیمینگش رو با هم بررسی کنیم. مشخصات کاملش رو میتونید توی سایت مختلف ببینید، اما به طور کلی مانیتور 27 اینچ 2K 180 هرتز، پنل IPS رپید IPS، همینه. یه سری قابلیت مثلا HDR و اینجور چیزا هم داره که میتونید توی سایت ها برید ببینید. همین جوری که من دارم براتون حرف میزنم، ویدیوهای آنباکس و یا حالا فیلم برداریایی که من از محصول کردم براتون میاد. وقتی که جبرات میاره، خب یه کارتون بزرگه، شما دارید داخل ویدیو میبینید. بسته بندیش فوق العاده عالیه، یعنی یکی از چیزایی که من به شدت باهاش حال کردم. بسته بندیش خیلی قشنگ بود. یه چیزایی وسط بهتون میگم که تمام مانیتورایی که دارید تو ایران میبینید مونتاژ داخلن، یعنی فکر نکنید که این مانیتور از اونور میان. ماتریس توی ایران مونتاژ میشه، سامسونگ های آدیسه تو ایران مونتاژ میشن. شاید فقط یه سری مانیتورهای مثلا بالای 40-50 میلیون مستقیم، مثلا سونی اینزون، اونا مثلا مستقیم از دبی بیان. ولی اینو همیشه گوشه ذهنتون داشته باشید که یکم برید تحقیق کنید، میفهمید که تمام این مانیتورها رو داخل دارن مونتاژشون میکنن. بچه‌ها، جعبه رو که باز میکنید، اولین چیز کابلایی که روش گذاشتنه. یه کابل دیسپلی پورت یا همون دی پی روش گذاشتن. توی جعبه کابل HDMI نداره، این هم یه نقطه ضعف بود، همون اول بهتون بگم. بعد دیگه توی جعبه چیا هستش؟ خب کابل شارژرش هست و یه سری مثلا کنار اون کابل شارژر یه قطعی هست که میخوره به پشت بدنه مانیتور برای کابل منیجمنتتون. میگم مانیتور به شدت خوب بسته بندی شده، روش هم حتی به فارسی نوشته که چجوری مانیتور رو از بسته بندی خارج کنید و این هم باز قشنگ بود. مانیتور رو باز میکنید، الان دارید ویدیوهاشو میبینید. شکلش به شدت خوشگله، یه حالت فریملس داره، کناراش فریم نداره، حاشیه‌اش کمه. پورت ها رو همین اول بهتون میگم، 2 تا پورت HDMI میخوره، HDMI ورژن 2 که واقعا عالیه. 2.1 به این خاطر نیست که خب 4K نیستش دیگه، 2.1 فکر کنم برای 4K، این یعنی 2K ورژن 2 میخوره بهش. بعد 2 تا هم هست. خیلی از مانیتور فقط یه دونه HDMI میخورن، یه دونه DP همون دیسپلی پورت، یه دونه درگاه دیسپلی پورت داره و یه دونه هم جک هدفون که بهش اسپیکر باید وصل کنید. البته نقطه ضعف نمیشه گفت، خیلی از مانیتورها ندارن اسپیکر نداره، یعنی حالا یه سری تاف ایسوس هم که اسپیکر داره که واقعا به درد نمیخوره. اروا همش اگه داشتم اونقدر چیز نشون، به شدت ضعیف اسپیکرهای سری ایسوس اگه دیده باشید، صدا شنیده باشید. این اسپیکر نداشته. بهتونم میگم که من چه کار کردم و کنسول چجوری بهش وصل کردم و دارم صدای خوب ازش میگیرم. این از اینجای کار. مانیتور میذاری رو میز. یه نقطه ضعف دیگه هم همینجا بگم که پایش آسانسوری نیست، ولی چی میگن، اون اندازه‌ای که پایش داره بسیار مناسبه. یعنی مگه که شما مثلا رو نردبون باشید که بخواید نتونید زاویه دید مناسبی بگیرید ازش، پایش مناسبه، ولی میگم آسانسوری نداره. خب قیمتی هم که شما دارید براش هزینه میکنید چیزی بوده مثلا 18-19 تومن دیگه. اینم باید در نظر بگیرید که از یه سری از چیزاش زدن تا بتونن یه مانیتور 2K رو با این قیمت بهتون بگن 2K 180 هرتز. خب اگه با مانیتور کار کردید که هیچ کدوم مانیتور کنترل ندارن. یه سریشون پشتشون دکمه است، یه سریشون هم پشت این نویگیشن بار داره. حالت خیلی باحاله، مثل حالت جویستیک دسته ها میمونه، همون شوک دسته ها که بالا پایین چپ راست میشه و یه دونه هم هست داخل دکمش میره که باش میتونید میبینید داخل تصویر که میتونید باش منو بیاد، منو کنترل کنید. و جالبیش این که از زبان فارسی هم کامل پشتیبانی میکنه، زبان فارسی کامل پشتیبانی میکنه و تمام چیزاش به زبان فارسی میتونید تنظیمش تغییر بدین. تنظیمات بسیار مختلفی داره، حالت گیمینگ، حالت حرفه‌ای،
نرخ بروز رسانی، بزنید مثلا FPS بیاد گوشه تصویر. خیلی چیزای جالبی داره تنظیماتش. الان میخوام براتون نمونه کیفیتش رو بذارم. البته با گوشی گرفتم دیگه، شما هیچ وقت چون با گوشی میخواید مانیتور اکسون یه خورده فلیکر میندازه دیگه، برفک نمیتونید ببینید، ولی حالا براتون ویدیوهاشو گذاشتم، الان میریم که ببینیم. کیفیتش رو میبینید بچه‌ها. فیفا من بازی کردم، هل دایورز بازی کردم، ویچر بازی کردم براتون گذاشتم. کیفیت رو میبینید شما، خیلی خوبه. یعنی اولا که حتما وقتی که به کنسول میزنید HDRش رو فعال کنید. ببینید من در مورد کنسول اینجا چیزی بهتون بگم یه قبل اینکه شما ادامه ویدیو رو ببینید. ببین بچه‌ها، کنسول رو با HDMI خودش PS5 رو وصل میکنید اول به مانیتور. بعد باید چیکار کنید؟ یه دونه اسپیکر میگیرید. اسپیکری که من گرفتم رد دراگونه و توی همون ویدیو فیفا شما دید که من اسپیکر رد دراگون بهش وصل، حالت ساند باره. ببین بچه‌ها، دو تا کابل داره کلا اسپیکرها. یه کابل USB که برق اسپیکر اونجا میاد، یه کابل جکه. USB رو وصل میکنید به منبع برق. حالا من وصل کردم به پلی استیشن. جک رو وصل میکنید به کجا؟ مانیتورتون. صدای پلی استیشن از مانیتور پخش میشه. مانیتور هم که وصل به اسپیکر، بعد اسپیکر صدا رو میگیرید و نیازی به اسپیکر ندارید. فقط شما باید خرج اسپیکری جدا بدید که مثلا این الان اسپی ساند بار رد دراگون حدود 2 تومن قیمتشه. یعنی با 18 تومانی در مجموع 20 تومن این براتون در میاد. اگه نخواهید مانیتور اسپیکر دار بگیرید که اسپیکر مانیتورها به درد نمیخورن بچه‌ها، صداشون به شدت ضعیفه. این کلیاتش بود. روی پلی استیشن چه جوری ما تنظیم کنیم؟ خب بچه‌ها، این ویدیو اصلاحیه که من موقعی که ویدیو رو گرفتم خب تنظیمات رو PS5 انجام نداده بودم. ببین ممکنه مانیتور رو بگیرید، هر مانیتور، ربطی نداره MSI باشه یا هر چی. این حالا ویدیو جدا هم براش میسازم براتون. آقا یه سری فلیکر میزنه مخصوصا تو همین فیفا که فکر کنم متوجه شدید تو ویدیو دیدید. می تو اسکرین ویدیو رزولوشن رو اتوماتیک نذارید. الان مانیتور من 2K رزولوشن 1440p. خب این از اینا رو آف میکنید. وی آر اینا 120 هرتز رو آف کنید، رو اتومات نذارید. چرا؟ چون کلا 10 تا بازی رو پلی استیشن که 120 هرتز رو پشتیبانی میکنه، اون همین کالاف که من کالاف اصلا ندارم. همه بازی‌ها 60 هرتزه، چه 60 هرتز کوالیتی، چه 60 هرتز رزولوشن، حالا چه 4K، همه 60 رو PS5. اینو آف کنید، فعلا برای خودتون دردسر ایجاد نکنید. بقیه هم تنظیم کنید. اینم که اصلا باید آف میشه. چرا؟ واسه اینکه رو اتومات باشه. این هستش هنوز این ویدیو ترانسفر، این فقط برای 4K. واسه همین میگم که اینو رو اتومات نذارید، چون هی فکر میکنه بین 2K و 4K جابجا میشه. اینو که این شکلی کردید میرید داخل فیفا، بگم تفاوت رو ببینید. نمیدونم حالا متوجه بشید یا نه از روی این که ویدیو گرفتیم. نکنید اصلا خیلی خوب شد، خیلی خوب شد و فوق‌العاده. اصلا نه فلیکری شما میبینید. چرا؟ چون موقعی میخواست FPS ببره بالا انگار که تو مسابقاتی. خب حالا مودی که رو مانیتور تنظیم کردم چیه؟ مودی که تنظیم کردم گیمینگ رو میذارید رو حالت یوزر، روی این پروفشنال هم میذارید آنتی بلو کیفیت، یعنی بلو کات میاد روش، اوکی میشه براتون. چیز هم بذارید رو حالت فستست نذارید، هم عالی میشه. مانیتور به شدت مچه با PS5، یعنی همه چیشو میشناسه. HDR رو که میزنید 3 تا صفحه نورانی براتون میاره، میگه انقدر این بالا پایین دسته رو این حالت دی پدشو بالا پایین کن که اون شکلی که توش هست پدیدار شه. وقتی که اون پدیدار شد یعنی تنظیم شده HDR. این شکلی خیلیاتون ممکنه HDR رو بد تنظیم کنه، این شکلی تنظیم میشه براتون. بازی که 120 هرتز بود من رو PS5 نداشتم که تست کنم. مثلا کال آف وارزون بود که 120 پشتیبانی میکرد که نشد. 200 گیگ 100 گیگ نتونستم براتون تست کنم. ولی تمام بازیایی که الان دارید میبینید رو 60 هرتزه. روی سیستم چه شکلیه؟ سیستم من هنوز نخریدم که رو سیستم تست کنم. لپتاپی که دارم اونقدر هرتز بالا بهم نمیده تو بازی‌ها. ولی در آینده اگه باز از این مانیتور سوالی داشتید، من حالا سیستم و اینا که اوکی شد واسه کردم بهتون میگم. تنها چیزی که باید بهتون بگم اینه که اگه میخواید 120 هرتز به بالا یعنی 180 هرتز که بگیرید، باید با کابل دی پی وصلش کنید. کابل دی پی هم مخصوص سیستمه، کابل هم دیسپلی پورت
که لپتاپ من اصلا دیسپلی پورت نمیخورد که اونو تستش کنم. برای کنسول به شدت عالیه، برای سیستم هم عالیه. اگه بگیرید سیستم اگه داشته باشید، در کل من راضی. الان در کل نگاه اولیه من با این قیمت ازش راضیم، همه چیش اوکیه. اینکه IPS خیلی خوبه، VA نیست. مثلا سامسونگ آدیسا تو 25 تومن هم VA بودن. OLED اگه فکرتون اینه که چرا OLED نگرفتید، OLED بالای 40 میلیونه، مارک خوب. مرسی که تا اینجا ویدیو دید. اگه من نکته ضعفی ازش دیدم در بعدم بهتون میگم. 2 تا نکته ضعف، نقاط ضعف بود. یکی نداشتن پایه آسانسوری و یکی نداشتن اسپیکر، که حالا اسپیکر که خیلی‌ها ندارن طبیعیه، پایه آسانسوری هم که میگیم با توجه به قیمتش نداشته. بقیه چیز عالیه، گوشه‌های تصویرم قشنگ عالیه، چیز نمیخوره، فیلیکرینا کلا نداره. تا اینجا خوب بوده. ببینید که در آینده چه شکلی میشه. بوس به کلتون. مرسی که تا اینجا ویدیو دیدید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار شما. یه چیزم بعد قبلش بهتون بگم که این بررسی تخصصی نبود، یه نیم نگاه کلی و یه حالت آنباکس بود که من این مانیتور رو بهتون معرفی کنم. میگم برای بررسی باید بیشتر دستم باشه که ببینم. مرسی که تا اینجا ویدیو دید. هر سوال داشتید از من بپرسید. فعلا بچه‌ها تا ویدیو بعدی، خداحافظ.